Oh man. شیر کنم. خب تصویر صفحه من رو دارین؟ صدا خوبه؟ اوکیه. خب اگر همه چیز اوکیه شروع کنیم. آره خیلی از بچه ها نیومدن. باشه صبر میکنیم. چشم. من جلسه پیش دقت نکردم چند نفر بودن. حالا البته کلا یه نظر سنجی میکنیم که ببینیم ممکنه مثلا بعضی احیانا تو اتصال به زوم مشکلی داشتن. پس یکم صبر کنیم تا بیان بچه ها. اتفاقا در مورد همین نکته که گفتین که تأکید روی کاربرد ها باشه تا اثبات، خب واقعا توی هم منبعی که انتخاب کردیم و هم نحوه تدریسمون همینطور هست، چون این مطالب رو مثلا در یک درس آنالیز ریاضی با دقت ریاضی خیلی بیشتر و با اثبات های خیلی زیاد میگن، در حالی که مثلا همین بحث مشتقات جزئی رو ما فقط داریم به شکل ابزار بهش نگاه میکنیم و میریم جلو. یعنی خواستم بگم که اینو در نظر داشتم. حالا بریم سراغ درسمون، یک مرور سریع بکنیم که ما در جلسه قبل چی گفتیم. ببینید ما کاری که کردیم در واقع دو نوع تابو بررسی کردیم. یکی توابعی هستن که از Rn به R هستن که اینا توابعی هستن که n تا ورودی میگیرن fx تا xn و یه عدد به ما میدن و گفتیم که مفهوم مشتق رو برای اینا معرفی کردیم. گفتیم مشتق اینا توی نقطه مثلا x ستاره ای میشه بر در واقع ماتریس، چی به ماتریس بنویسیم، مشتقات جزئی اینا، یعنی مشتق نسبت به مؤلفه اول تو همون نقطه تا مشتق نسبت به مؤلفه انوم تو همون نقطه. خب یه نوع از توابع دیگه که تعریف کردیم در واقع توابعی بودن که برعکس اینا بودن، بهشون میگفتیم منحنی، توابعی که از R به Rn بودن. البته حالا ممکنه به جای R به Rn مثلا از یه بازه‌ای در R به Rn باشه، فرق نمیکنه. مهم اینه که در واقع یه متحرکی که داره توی Rn حرکت میکنه نگاه کرد و مسیر اون میشه تصویر این منحنی. و برای این موجودات مشتق رو ما با همین علامت پریم، چون ورودی اینا دیگه یه دونه است، خیلی گفتیم میشه مشتقات همون انتاتابو ما گذاشتیم توش و گفتیم که این میشه چی؟ میشه به نوع در. خب این یادآوری از جلسه قبل بود. حالا اولین ورژن از قاعده مشتقگیری زنجیره‌ای رو میخوایم الان اینجا پیاده بکنیم. در واقع کاری که میخوایم بکنیم اینه که بگیم اگه یه دونه از این تابه ها رو با یه دونه از این تابه ها ترکیب بکنیم چه موجودی حاصل میشه. فرض کنید این کار رو بکنیم، یه تابه حاصل میشه چه بذاریم جی. در واقع جی قراره باشه ترکیب F، حالا کتاب اینجا F کوچیک گذاشته، حالا ما همین F بزرگ میذاریم که مشخص باشه این متغیر است، ترکیب F با X فرض کن باشه.
این دیگه چه موجودی میشه؟ ببینید اف او ایکس یعنی این که دیگه از آر به آر میشه، چون این از آر به آر ان، این از آر ان به آر، بنابراین در واقع جی تی این ای تابع از آر به آر میشه و جی تی میشه چی؟ میشه اف ایکس تی. حالا اگر یکم بخوایم در واقع روشنتر بنویسیم، این شکلی مینویسیم، مینویسیم اف ایکس یک تی تا ایکس ان تی، یعنی اف ان تا ورودی داره، ما ایکس یک تی تا ایکس ان تی رو به عنوان ورودیش دادیم به اف. این شده تابع جی. چون جی تابع از آر به آر، مشتقش همون مشتق معمولیه. خب سوال اینه که منتها مشتقش چی میشه در واقع، و اینجا میشه یه چیزی شبیه مشتق قاعده مشتق زنجیره‌ای که کتاب یادآوری کرده مشتق زنجیره‌ای یه متغیره، اگر از کلکولس یه متغیره یادتون باشه، تصویر لگ داره. خب میتونم تصویر رو اسکرین شیر رو قطع و وصل کنم ببینیم شاید درست بشه. آره من فیلتر شکن رو قطع کردم. خب الان بذاریم کلا صفحه های براوزر رو اینا. خب امیدوارم لگش برطرف شده باشه، ولی باز اگه لگ داشت بگین، بالاخره یه فکر میکنیم. خب این یادآوری قاعده مشتق زنجیره‌ای برای تابع یه متغیره. آها وقتی که می نویسم لگ داره. خب الان بنویسیم تست میکنیم. به این صورت بود. حالا که ما در واقع جی اف مون شده یه تابع ان متغیره، در واقع قاعده مشتق زنجیره‌ای همچین شکل پیدا میکنه. یعنی اگر شما مشتق جی رو بگیرید، باید مشتقات اف نسبت به همه متغیرها ضرب بشه تو مشتقات اون ورودیشون، بعد اینا با هم جمع بشه، که شهود ساده ای هم داره دیگه. وقتی شما در واقع بخواین از این مشتق بگیرین، چیکار میکنید؟ در واقع میگید که انگار مثلا جی تی به علاوه دلتا تی منهای جی تی تقسیم برای دلتا تی، وقتی که دلتا تی به صفر میل میکنه رو میخواین حساب بکنید دیگه. خب اون جی تی به علاوه دلتا تی میشه چی؟ وقتی تی به علاوه دلتا تی اضافه بشه، هر کدوم از این ورودی ها در واقع میشن تی به علاوه دلتا تی. بعد هر کدوم از اینا رو شما میتونید به جاش تقریب میتونید بنویسید ایکس یک تی به علاوه ایکس یک پریم تی دلتا تی. این چیه؟ تقریب خطیه یا تابع بر اسم مشتقشه دیگه. تا آخری هم میشه ایکس ان تی به علاوه ایکس ان پریم تی دلتا تی. خب حالا چی داریم؟ یه تابع ان متغیره داریم که هر آرگومانش رو یه مقدار کوچیکی اضافه کردیم. نیاز به چی پیدا میکنیم؟ مشتق ان متغیره. تو چنین شرایطی در واقع مقدار این میشد چی؟ مشتق اف نسبت به آرگومان اول ضرب در مقدار تغییر آرگومان. البته این مقدار اف تو اون نقطه هم بود دیگه، اف ایکس یک تی تا ایکس ان تی به علاوه این در واقع ایکس یک پریم تی دلتا تی تا روند اف به روند ایکس ان، ایکس ان پریم دی تی بکنید و بعد تقسیم برای دلتا تی بکنید، هم این دلتا تی ها همه ساده میشه و حاصلش دقیقا میشه همین فرمولی که اینجا هست. چند تا نکته که دقت بکنید، ببینید این فرمول خیلی شلوغ و پلوغه، اگر قبلا این فرمول رو ندیده باشین یکم گیج میشین. این ایکس تی که اینجا تو پرانتز هست گاهی برای سادگی نوشته نمیشه، ولی خب خیلی مهمه. یعنی ممکنه گاهی اوقات دیگه این ایکس تی رو ننویسیم، چون میدونیم که در واقع این مشتق رو تو چه نقطه قرار حساب کنیم، تو همون نقطه ایکس تی که الان توش هستیم، بنابراین گاهی اوقات اینا رو نمی نویسیم. و
این دلیلی هم که اینجا نماد دی به کار برده به جای روند اینه که اینجا دیگه مشتقش جزئی نیست، چون جی تابع یه متغیر است، ما هم داریم نسبت به همون متغیر مشتق میگیریم دیگه، یعنی دیگه مشتق کامله، برای دی گذاشته، ولی این اینجاها چون مشتقا جزئیه یعنی نسبت به یکی از متغیرها هست روند گذاشته. ولی خب این دیگه خیلی نکته بیش از این نداره. این اولین ورژن در واقع مشتق زنجیره هست. حالا ورژن های پیچیده تری که جلوتر میبینیم شاید تو همین جلسه اینه که مثلا اگر شما داریم این دوتا رو با هم ترکیب بکنیم، مثلا جی او اف، این مشتقش چی میشه؟ این خب طبیعتا دیگه یه تابعی میشه از آر ام به آر کا دیگه. منتها برای اینکه اینو بگیم لازمه که اصلا مشتق تابع آر ام به آر ان رو تعریف بکنیم که این کار رو خواهیم کرد. خب اینجا به صورت یه قضیه دقیق آورده، حالا ما که نمیخوایم اثباتش کنیم فقط میخوایم ازش استفاده بکنیم. منتها فقط با این اصطلاح ها باید حتما آشنا بشیم. اصطلاح continuously differentiable یا به طور پیوسته مشتق وزیر یا مشتق وزیر پیوسته یا با نماد C1 نشون میدن. هر موقع میگن یه تابعی C1 یا مشتق وزیر پیوسته است، منظور این هست که اون مشتق وزیر هست به علاوه مشتقاتش هم پیوسته هستن. دلیل این شرط یک دلیل تکنیکاله که توی اثبات این قضیه چین رول هست که ما نمیخوایم بگیم، ولی همیشه یادمون باشه که این شرط در واقع بیشتر جا لازم هست. بیشتر قضیه‌ای هم که خواهیم گفت تو این درس این شرط رو اتوماتیک تو خودشون دارن، همه مثالایی هم که میزنیم این شرط رو اتوماتیک دارن، ولی باید متوجه باشیم که این شرط لازم. این شرط یه لول پیشرفته تر و قوی تر از صرفا مشتق وزیریه، داره میگه که علاوه بر اینکه مشتق وزیر هست، مشتقات جزئی داره، مشتقات جزئیش هم پیوسته هستن، تابع پیوسته هستن. این فرض رو تو این قضیه هم در مورد اون تابع F میکنه از RN به R و هم در مورد اون منحنی X که از یک بازه تو R به RN هست. هر دو اینا فرض میکنیم مشتق وزیر پیوسته هستن. وقتی میگیم یه XT، یه منحنی XT مشتق وزیر پیوسته است، یعنی C1، یعنی اینکه تک تک مؤلفه هاش اینطور هستن. X1T تا XNT اینا مشتق وزیرن و مشتقاتشون پیوسته هست به عنوان تابعی هست. و خب این همون فرمول مشتق زنجیره‌ایه که الان گفتیم. حالا اینجا یه مثال هم زده، مثلا یه تابع دو متغیره گرفته x دو بل y دو. مشتق زنجیره‌ای در واقع به این معناست که شما بیاین توی تابع چند متغیره به جای هر متغیر خودش رو یه تابعی از t بذارین، مثلا به جای x بذارین t، به جای y هم بذارین t، یا چیز دیگه بر حسب t. حاصلش دیگه میشه یه تابعی از تی و اومده حالا مشتق اون رو حساب کرد. اینجا اگه بجاین تی بذاریم، بجاین هم تی بذاریم، جی تی که ترکیب حاصل هست میشه دو تی دو. حالا مشتقش رو میتونین مستقیما هم از روی این دو تی دو حساب بکنین، هم از قاعده زنجیره بالا حساب بکنین. یعنی مثلا میگه جی پریم یک رو میخواین حساب بکنید، باید چیکار کنید؟ تی رو بذارید یک، تو ایکس تی میشه یک، تو وای تی هم بذارین یک میشه یک. پس میشه طبق این فرمول مشتق نسبت به مؤلفه اول در نقطه 1 و 1، یعنی میشه این جمله، ضرب در مشتق x نسبت به t تو نقطه 1 که میشه 1، اینجا x پریم t و y پریم t هر دو میشه 1، بله به مشتق f نسبت به y در نقطه 1 و 1 ضرب در 1 که حساب بکنید دقیقا همون میشه. بازم میگن که لگ داره، حالا امیدوارم قابل فهم باشه. چرا ضرب شد؟ منظورتون ضرب روند اف روند ایکس ایک ضرب در ایکس ایک پریمه؟ ببینید دلیلش بله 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 آره، چون باید چیکار کنیم؟ x t رو بذاریم t، y t رو هم بذاریم t، درسته؟ x t رو که بذاریم t این میشه t دو، بعد y t هم بذاریم t این هم میشه t دو، میشه t دو برای به t دو، به این دلیل میشه دو t دو. خب بسیار خب، این هم از این.
این هم فرم خلاصه شده همون مشتق زنجیره ایه. ببینید گاهی اوقات این شکلی می نویسن به جای اینکه اصلا جی رو وارد کار بکنن از همون اف استفاده میکنن. اینجا نباید گیج بشین شما، اگر گیج شدین دوباره اینو به شکل همون جی بنویسین که مشخص تر باشه. اما مفهوم اینکه این کار رو میکنن چیه؟ مفهومش اینه که در واقع تابع جی به یه معنا همون تابع اف دیگه، فقط ورودیش تغییر کرده. یعنی جی که به این صورت تعریف شده همون تابع اف هست که ما الان دیگه مثلا این فرض رو هم اضافه کردیم که خود x تا x n وابسته به یه متغیر دیگه ای هستن. بنابراین میشه به جای اینکه بگیم داریم از g نسبت به t مشتق میگیریم، بگیم که داریم از f نسبت به t مشتق میگیریم. برای همین گاهی اوقات اینجوری هم نوشته میشه، یعنی به جای dg به dt توی chain rule می نویسن دی اف به دی تی. ولی حواسمون باشه اگه از ریاضی بخوایم دقیق باشیم باید بگیم دی جی به دی تی، چون این از ریاضی تابع دیگه است، چون ورودیش تغییر کرده دیگه. اما از نظر مفهومی همون اف، فقط ورودیاش خودش وابسته به یه متغیر دیگه ای شده. خیلی خوب، اینم پس یه نگاه دیگه. یه اشتباه مصطلح هم که حواستون باشه اینه که اینطوری نیست که بگیم مثلا دی اف به دی تی رو که میخوایم حساب بکنیم بگیم که میشه دی مثلا دی اف به دی ایکس ان یا دی ایکس یک ضرب در دی ایکس یک به دی تی، به این دلیل که این ایکس یک ها با هم ساده میشه دی اف به دی تی. کلن اینجور استفاده از نماد دی غلطه، چون اصلا لحاظ نمیکنه این نکته رو که f یه تابع n متغیر است. شما باید همه در واقع بعدش هم اگه بخوایم نمادگذاریمون درست باشه نباید از d استفاده کنین، اینجا باید روند بذارین. برای این اون ساده کردنه، خلاصه این که کار درستی نیست. بسیار عالی، این هم از این نکته. خب حالا این نکته دیگه حالت کلی ترش رو جلوتر میگیم. از این رد چیم این. بله، حالا یه مفهوم مهمی رو میخوایم بگیم که اتفاقا خصوصا توی بحث بهینه سازی و اپتیمیزیشن مفهوم مهمی هست، هم توی خود تئوری اپتیمیزیشن که ما میگیم، یعنی روش ضرایب لاگرانژ و کانت هایکر و اینها از نظر مفهومی مهمه، و هم در عمل توی روش عملی بهینه‌سازی در واقع این مفهوم مهمی است که در واقع مفهوم مشتق جهتی و مفهوم گرادیان هست. ببینید مشتق جهتی به یه معنا تعمیمی از مشتق جزئی هست. ما گفتیم وقتی که داریم از مثلا از یه تابع دو متغیره فیکس و وای مشتق جزئی میگیریم، این اگر صفحه مختصات دامنه اف باشه، یعنی صفحه ایکس و وای باشه، شما هم توی نقطه مثلا ایکس ستاره و وای ستاره هستین. گفتیم مشتق جهتی یعنی چی؟ مثلا وقتی نسبت به x مشتق جهتی میگیریم یعنی y رو ثابت نگه میداریم در این راستا، این نقطه رو تغییر میدیم ببینیم f چقدر تغییر میکنه. وقتی نسبت به y مشتق جهتی میگیریم x رو ثابت نگه میداریم و در این راستا حرکت میکنیم ببینیم که مقدار f چقدر تغییر میکنه. خب ما در همه راستاهای دیگه هم میتونیم این کار رو بکنیم، میتونیم در این راستا f چقدر تغییر میکنه، آهنگ تغییر F رو در واقع ببینیم که چی هست. اینو بهش میگن مشتق جهتی، مشتق در جهت‌های مختلف. حالا اگه بخوایم این رو دقیق تعریف بکنیم از نظر ریاضی میایم این کار میکنیم. میگه که یه نقطه X استار، الان توی نقطه X استار هستیم فرض کنیم. یه راستای V هم به ما داده شده، یعنی بردار V، جهت V. میخوایم در اون جهت از F مشتق بگیریم. باید چیکار کنیم؟ باید در اون جهت
حرکت کنیم و ببینیم که در واقع F چقدر تغییر میکنه. اینکه در اونجا حرکت بکنیم یعنی اینکه رو خط گذرنده از X star و موازی با V حرکت بکنیم، که ما قبلا نمایش پارامتری این خط رو دیدیم دیگه، میشه X star به علاوه TV. بنابراین در واقع اون نقطه X star رو باید بگیریم و خطی که از X star میگذره و شامل این بردار V هست رو، اینو داریم در واقع چیکار میکنیم؟ پارامتری میکنیم به شکل X star به علاوه TV. V همین بردار قرمزه. توی T مساوی صفر اینجاییم ما و انگار با سرعت ثابت V شروع به حرکت میکنیم روی این خط. بعد میایم چیکار میکنیم؟ F رو در این نقطه، در روی این خط در واقع در نظر میگیریم و اینجا نسبت به تیم F شروع به حرکت تغییر میکنه. این مثل اینه که به عنوان تابع یه متغیره. اینو تعریف میکنیم مشتق جهتی. منتها در چه تی؟ در نقطه تی مساوی صفر برامون مهمه، تو نقطه X ستاره میخوایم باشیم. بنابراین دقیقش این شکلی میشه که میایم این F X ستاره برای تی وی رو میگیریم G T، مثل همون بخش قبل میشه. این یه تابع N متغیر است که هر متغیرش یه تابعی از T الان دیگه، چون X X ستاره تا X N ستاره و V X تا V N که فیکس هن، تنها متغیری که اینجا هست این T است. پس میشه یه تابعی از T. بعد از این مشتق میگیریم در نقطه T مساوی صفر. T مساوی صفر متناظر است با نقطه X ستاره. بنابراین میشه اگر از همون مشتق زنجیره بخش قبل استفاده کنیم، میشه مشتق F نسبت به آرگومان اول ضرب در مشتق آرگومان اول نسبت به T. مشتق این نسبت به T چیه؟ اگر دقت کنید X X ستاره که ثابته، V1 هم ثابته، بنابراین مشتق نسبت به T میشه همین ضریب T، میشه V1. بنابراین این میشه V1 اینجا. بعد نسبت به آرگومان دوم ضرب در مشتق آرگومان دوم میشه V2 تا همینطور تا Vn. و این رابطه در واقع میشه مفهوم مشتق جهتی. حالا الان توی مثال هم این رو میبینیم. به نوعی به این میگیم در واقع مشتق F در نقطه X ستاره در جهت V، در جهت بردار V، که میشه به فرم ماتریسی، همونطوری گفتم ما سعی میکنیم همه فرمولا رو به فرم ماتریسی بنویسیم که در واقع کار کردن باش ساده تر باشه. به فرم ماتریسی میشه این شکلی نوشتش، میشه نوشتش بردار مشتقات F ضرب در بردار V. این در واقع ماتریس مشتقات F. مشتقات F یادمون باشه یه ماتریس یک در N بود دیگه، وقتی F از Rn به R1 بود. این بنابراین میشه ماتریس یک در N. بردارا هم که گفتیم همیشه ماتریس های N در 1 فرض میکنیم، ضرب در ماتریس N در 1 V. این ضرب ماتریسی چی میشه؟ اگه ضرب کنیم میشه مؤلف اول این ضرب در مؤلف اول این به علاوه مؤلف دوم ضرب در مؤلف دوم تا مؤلف n-ام ضرب در مؤلف n-ام، که این چیزی نیست جز همین فرمول. پس میتونیم به طور خلاصه این شکلی بنویسیم این ماتریس رو که ما با DF نشون میدادیم، DF در نقطه X ستاره ضرب ماتریسی میشه در بردار V. پس این هم یه فرم بسیار فشرده و خلاصه ای از همون مشتق جهتی میشه، که گفتم به این میگیم در واقع مشتق F در X ستاره در جهت V، که خود این نمادهای مختلفی داره، ما بیشتر از این نماد استفاده میکنیم DVF X ستاره. بنابراین DVF X ستاره وقتی میگیم یعنی مشتق F در نقطه X ستاره در جهت V. یه عدد میشه، این باید یه عدد بشه. فرمولش هم که دیگه الان دیدیم DVF X ستاره به این صورت به دست میاد. شما ماتریس جاکوبی یا همون ماتریس مشتق F تو نقطه X ستاره رو ضرب ماتریسی میکنی در V. این یه بردار سطریه، این یه بردار ستونیه، ضربشون یه عدد میشه. خب تا اینجا همه چیز اوکیه. راستی این ممکنه که 40 دقیقه که تموم شد قطع بشه، ممکنه هم هست نشه، چون جلسه قبل
بعد از کلاس یک آفری به ما داد دوباره. گفت که اگر که الان کلاس رو اسکجول بکنید باز دوباره جلسه بعدیتونم در واقع چیز هست، نامحدود هست. نمیدونم توی کلاس ما از کی خوشش اومده این زوم، ولی به هر حال خیلی ما رو تحویل میگیره و در نتیجه ممکنه این جلسه نامحدود باشه، ولی ممکنه از سر 40 دقیقه قطع شه. اگر قطع شد میتونیم چیز کنیم، یه 5 دقیقه استراحت کنیم، دوباره من لینک جدید میفرستم در کانال. خب حالا ادامه بدیم فعلا. منحنی که انتخاب شد دلخواه که نیست. شاید من این پیامتون رو دیر دیدم دیگه، زمانش گذشته. اگر هنوز سوال دارین دوباره بگین. خب آها، اینجا داره میگه که مشتقات جزئی حالت خاصی از مشتق جهتی هن. همونطوری که ما گفتیم دیگه، اگه شما بخواین مشتق جزئی در راستای x1 رو حساب کنین، مثل اینه که در راستای این بردار مشتق بگیرین. یعنی چی؟ یعنی با سرعت ثابت 1 در راستای x1 x1 رو زیاد بکنید، بقیه متغیرها رو تغییر ندین. این یعنی حرکت کردن در راستای x1 با سرعت 1، و مشتق جهتی در این راستا یعنی همون مشتق جزئی. دلیلش هم از نظر محاسباتی واضحه، چون شما باید این ماتریس جاکوبی F رو ضرب کنید در بردار E1 که 1000000 هست، بنابراین میشه روند F روند X1. پس همونطور گفتم مشتق جهتی تعمیمی از مشتق جزئی است. حالا اینجا مثال ساده هم زده، باز از همون خانواده تابع کاپ داگلاس، یه تابع گرفته، یه تابع دو متغیره، 4 کاپ توان 3/4 ال به توان 1/4 توی یه نقطه خاص 10625 این کیو رو حساب کرده، مثلا یه عددی شده. میخواد حالا در جهت 1 و 1 از این مشتق جهتی بگیره. یعنی چی در جهت 1 و 1؟ یعنی اگر که هم متغیر K و هم متغیر L و من با سرعت 1 زیاد بکنم هر دو رو. به معنای مارجینال اگه نگاه کنیم، یعنی اینکه اگه K رو یه دونه اضافه کنم، L هم یه دونه اضافه بکنم، اون وقت مقدار کیو چقدر تغییر میکنه. که خب همون مشتق فرمول مشتق جهتی رو نوشته دیگه، مشتق جزئی f نسبت به k ضرب در v1، مشتق f نسبت به l ضرب در v2 که مثلا شده نهایی. نکته خاصی خیلی نه. خب این پس مفهوم مشتق جهتی. حالا یه مفهوم دیگه که این هم خیلی مهمه و خیلی ارتباط تنگاتنگی داره در واقع با همین مشتق جهتی، فقط یه نوع نگاه دیگه به همون مشتق جهتی هست، مفهوم بردار گرادیان هست. خب الان در واقع اینو دارم فکر میکنم که چطوری مطرح کنیم که از همه طبیعی تر باشه و بهتر بفهمیم. به اینجوری که کتاب گفته اینه، گفته که ما مشتق تابع F بزرگ رو یک ماتریس سطری تعریف کردیم. خب حالا فرض کنید همین رو به شکل این ماتریس ستونی تعریف بکنیم. برای تا اینجا فقط صرفا یه نمادگذاری، تغییر نمادگذاریه، کار خاصی نکردیم. یه ماتریس ستونی n در 1 بگیریم که همون مشتقات جزئی رو گذاشتیم تو مؤلفه هاش. خب ماتریس های ستونی مثل بردارن دیگه، گفتیم ما بردارهای تو Rn رو متناظر میگیریم با ماتریس های ستونی. با این کار در واقع این یه جور بردار میشه، به این میگن بردار گرادیان F. حالا تا الان فقط یک اسم برای ما، حالا خاصیتاشو الان میبینیم و دیگه به جای اینکه دی بذارن پشتش، این نماد مثلث برعکس رو میذارن، گرادیان F در نقطه X ستاره بهش میگن. گرادیان یا بردار گرادیان هر دو گفته میشه. پس تا اینجا تنها تفاوت اینه که گرادیان F یه ماتریس n در 1ه، ولی مشتق F یه ماتریس 1 در n. خب درایه هاشون همونن، به نوعی این ترانسپوز همون مشتق، ترانهاده همون مشتق. خب حالا ببینیم خاصیتش چیه. خاصیت خوبش اینه که اون ضرب ماتریسی که ما بالا داشتیم، یعنی این رو، اگه به جای این
فرض کنید یه بور داره، این دوتا بور داره خب دیگه به شکل ماتریسی که نمیتونیم ضرب بکنیم چون دوتا ماتریس n در یکن، ولی دوتا بور داره میتونیم ضرب داخلی بکنیم و ضرب داخلی دقیقا فرمولش همین میشه دیگه، همون مجموع ضرب مؤلفه ها میشه. بنابراین بیان دیگه ای از فرمول دیگه ای برای مشتق جهتی این هست، گرادیان f دات v، که این داته اینجا دیگه ضرب ماتریسی نیست، ضرب نقطه ای یا ضرب داخلی دوتا بور داره. این بردار گرادیانه، این هم که همون بردار جهتیه که میخوایم توش مشتق بگیریم. ضرب داخلی چجوری بود؟ مؤلفه اول در مؤلفه اول، مؤلفه دوم در مؤلفه دوم، تا مؤلفه انوم در مؤلفه انوم، اینا ضرب میشد با هم جمع میشد که دقیقا میشه همون سیگمایی که مشتق جهتی رو داره به ما میده. خب تا اینجا شاید به نظر بیاد نکته خاصی نداره، فقط یه نمادگذاری رو تغییر دادیم، ولی نگاه کردن به گرادیان به عنوان یه بردار نکات خوبی داره که الان میگیم. ببین مثلا یه نکتهش اینه، اولا همیشه در نظر داشته باشین که مثلا وقتی ما یه تابع دو متغیر داریم در واقع انگار که توی فضای سه بعدی هستیم، x و y و z، و نمودار این F یه مثلا سطح منحنیه و ما توی یه نقطه مثلا X ستاره هستیم که هست X ستاره و Y ستاره. خیلی کش کشیدن ما بالا سرش یه نقطه ایه که در واقع F X ستاره و Y ستاره هست. خب وقتی شما در یک جهت V حرکت میکنید، این بالا یه مسیری رو طی میکنید دیگه روی این سطح منحنی، و مشتق جهتی یعنی همون لحظه اول خط مماس بر این مسیری که طی میکنید سرعت افزایش زدش چقدره، اینو داره میسنجه دیگه. بنابراین حالا البته اینو باید یکم بلندتر بکشم که واقعا بالا سر این باشه. خیلی موفق نبودم، بیشتر ببرم جلو. بله، بنابراین این انگار این برار آبی بالا یه جوری تصویرش رو پایین میشه همین ویه، منطقه چیزی که مهمه سرعت افزایشش در این جهت، در جهت زد. خب این داره میگه که چقدر اونجا سربالاییتون جهت. حالا شما تو جهت‌های دیگه هم میتونید حرکت بکنید، تو جهت‌های دیگه مقدار سربالایی کمتره یا ممکنه در بعضی جهت‌ها اصلا افقی باشه تغییر، تو بعضی جهت‌ها کاهش پیدا بکنه اف. و بردار گرادیان یه برداریه توی همین دامنه تابع هست، مثلا فرض کنید با سبز رنگ کشیدم، این یه برداریه که جهتش معنای خیلی مهمی داره. در واقع ما گفتیم که مشتق جهتی F در راستای V تو نقطه X ستاره میشه گرادیان F تو نقطه X ستاره ضرب داره. در این عملی میتونه باشه، شما در مثلا یک مثلا کوهستانی هستین، میخواین در یه جهتی حرکت کنین که سریعتر از همه افزایش ارتفاع داشته باشین، یا مثلا تعبیر فیزیکیش این میشه که مثلا شما روی یک تپه جایی یه جایی آبی رو ول بکنید، این آب در جهتی که بیشتر از همه کاهش پتانسیل داشته باشه حرکت میکنه، یعنی در جهتی که بیشتر از همه ارتفاعش کم بشه حرکت میکنه. اونجا دنبال راستایی هستیم که بیشترین کاهش رو در F داشته باشیم. این دوتا مسئله شبیه هم هست. گرادیان به ما کمک میکنه این رو در واقع حل بکنیم. میتونین بگین اون جهت چیه و چرا؟ آره درسته، راستای بردار گرادیانه. اصلا راستای بردار گرادیان راستاییه که بیشترین افزایش رو تو F ایجاد میکنه. میتونین بگین چرا؟ چرا گرادیان با همین تعبیر سادهی که تا اینجا داریم
چون ضرب داخلیه. خب یعنی از چه گزاره یا ویژگی از ضرب داخلی استفاده میکنیم؟ اندازه. خب اندازه ضرب داخلی چقدر میشه؟ یعنی اندازه ضرب داخلی بر حسب اندازه دوتا برداری که ضرب داخلی کردیم چی میشه فرمولش؟ بله بله آره، اگه یادتون باشه یه فرمولی در مورد ضرب داخلی داشتیم که دو بعد که تو دبیرستان احتمالا دیدینش، یا ولی در حالت ان بعدی هم گفتیم درسته. این یادآوریم که وقتی شما دوتا بردار رو ضرب داخلی میکنید، این ضرب داخلی وی و دبلیو اگر باشن یه زاویه ای با هم دارن دیگه، مثلا تتا، این ضرب داخلی میشه طول وی ضرب در طول دبلیو ضرب در کوسینوس زاویه بینشون. پس اگر در واقع طول وی و طول دبلیو ثابت باشن، فیکس باشن، ضرب داخلی زمانی ماکسیموم میشه که چی بشه؟ ضرب داخلی زمانی ماکسیموم میشه و که این کوسینوس تتا ماکسیموم بشه، و کوسینوس تتا که ماکسیموم میشه وقتی که یک بشه. کوسینوس ماکسیمومش یک دیگه، و یعنی این که تتا صفر بشه. تتا صفر بشه یعنی وی و دبلیو همراستا باشن، که وی و دبلیو همراستا باشن. همین نکته ساده در واقع به ما میگه که اگه شما مثلا گرادیان اف که خب ثابته، فرض کنید قدر مطلق وی هم فیکسه، مثلا یکه، مثلا شما حد اکثر با سرعت یک در هر جهتی میخواین حرکت کنید، منتها در چه جهتی حرکت کنید که با همون سرعت یک بیشترین افزایش ارتفاع داشته باشین، جوابش میشه در جهت گرادیان، چون طبق این نکته که گفتیم این ضرب داخلی زمانی ماکسیموم میشه که این دوتا بردار همراستا باشن، یعنی V و گرادیان F در واقع همراستا باشن، و این میشه جواب این سوال، راستای گرادیان. و مشابه همین بیشترین کاهش کی رخ میده؟ بیشترین کاهش وقتی رخ میده که کوسینوس دوتا مینیموم بشه، یعنی منفی یک باشه، و دوتا بردار زاویه شون در واقع اون کوسینوس وقتی من فکر میشه که زاویهشون 180 درجه باشه، یعنی کاملا در جهت مخالف هم باشن. بنابراین وقتی بیشترین کاهش رو داریم که وی در جهت منفی گرادیان اف باشه. پس این نکته هم اضافه کنیم که بیشترین کاهش در جهت منفی گرادیان. حالا اینجا یه مثال هم البته زده، همون تابع کوب داگلاس رو، گفته که یه بردار یک تقسیم بر رادیکال دو یک تقسیم بر رادیکال دو بگیریم که طولش یک هست، مشتق جهتی رو در این راستا حساب کرده که خیلی نکته نداره. این همین نکته که ما گفتیم. یکی از دوستان میکروفونش رو اصل نکته میخواییم بگین؟ من صداتون ندارم یا اینجا یه فرضی کرده کتاب، گفته کلا برای سادگی تا یه مدت فرض کنیم طول بردارهای V یکه، یعنی ما در جهت بردارهای یکه، بردارهای به طول یک میخواییم فقط در واقع مشتق بگیریم، یعنی سرعتمون یکه، جهتمون متغیره. این کاری که بکنیم خوبیش اینه تو این فرموله این حذف میشه، اصلا به این صورت میشه. بعد همون نکته که ما گفتیم و میگه که دوتا بردار داریم، کوسینوس بین منفی 1 و 1 بیشترین و کمترینش، بنابراین میشه در راستای گرادیان و منفی گرادیان. خب متو یه فرضی باید بذاریم که گرادیان صفر نباشه. بردار گرادیان ممکن در بعضی نقاط صفر باشه. اونجاها خیلی معلوم نیست که در کدوم جهت افزایش بیشتری شما دارین. مثلا در نقطه قله، حالا اینو تو قسمت بینسازی بهش میپردازیم، نقاط ماکسیموم و مینیموم تابع جایی هستند که گرادیان صفر میشه.
قله یا اون دره هایی که اون تابه داره، اونجاها گرادیان صفره، یعنی و مشتق جهتی هم تو همه جهت ها صفره. ولی در غیر از اون نقاط مشخصه راستای گرادیان راستایی که بیشترین افزایش رو داره. حالا اینجا مثال باز زده، همین تابه کاب داگلاس رو گرفته، تو این نقطه میگه که بیشترین افزایش در چه جهتیه، گرادیان اینو باید محاسبه بکنیم. گرادیان چی بود؟ مشتقات جزئی F بود مؤلفه‌اش دیگه، مشتق جزئی این F نسبت به K تو این نقطه مثلا شده 1.5، بعد نسبت به L شده 8، بنابراین بردار 1.5 و 8 میشه بردار گرادیان. پس من در جهت این بردار موازی با این بردار اگر تغییر بدم K و L رو، بیشترین افزایش شد توی F خواهیم داشت. خب بسیار عالی. اینم آره، این طور نگاه کردن به گرادیان هم البته خوبه، بذارین راجع به اینم بگیم. به جای اینکه بیایم به نمودار F نگاه بکنیم، ما میتونیم به منحنی های تراز F نگاه بکنیم. منحنی های تراز و حالا تو اون قسمت پیش نیاز یک توضیح راجبشون داده بودیم، یادآوری بکنیم. وقتی یه تابع F داریم، مثلا دو متغیره، منحنی های تراز مجموعه ایکس و وای هایی هن که اف ایکس و وای مساوی یه سی ثابتیه. جای مطابق کاب داگلاس منحنی های ترازش این شکلی میشن، یه همچین شکلایی پیدا میکنن. مثلا این اف مساویه چه میدونم، مثال میزنم دیگه دل خواهم، اف مساویه 3 2، این یک سطوح تختر. و شما وقتی توی نقطه قرار دارین، در واقع بردار گرادیان اگه مثلا در این جهت حرکت بکنید که شما خیلی افزایش زیادی ندارین، تقریبا رو همون سطح تراز هستین، این جهتی حرکت بکنین که اصلا دارین کاهش پیدا میکنه افتون، باید سعی کنین سریعتر از همه خودتون رو به منحنی تراز بالاتر برسونید. یعنی با بیشترین سرعت ممکن از منحنی تراز دور شین. اینو در ادامه خواهیم دید که معادل با اینه که اصلا در جهت عمود بر منحنی تراز حرکت بکنید. این یکی از گزاره‌های بخش بعدیه که توی بحث بهینه‌سازی خیلی نقش مهمی داره، که جهت گرادیان بر منحنی تراز در واقع عموده. اینو در آینده خواهیم دید که گرادیان بر منحنی های تراز عموده است. و نکته دیگه این که گفتم یکی از روش‌های پرکتیکال برای بهینه سازی یه تابع همین بهش میگن روش گرادیان. وقتی شما میخوای مثلا به قله یه تابع برسی، هر جایی که هستی شروع کن در جهت گرادیان حرکت کن تا برسی به قله، یعنی به ماکسیموم تابع. این در واقع یکی از روش‌های بهینه سازیه که در عمل هم زیاد استفاده میشه، بهش میگن روش گرادیان، گرادینت. البته معمولا میگن gradient descent چون برای پیدا کردن مینیمم استفاده میشه. برای پیدا کردن مینیمم برعکس، شما در هر نقطه‌ای هستی در جهت منفی گرادیان کافیه حرکت بکنید تا برسی به اون نقطه مینیمم. خب این بخش تموم شد. یک استراحت 5 دقیقه‌ای بکنیم، بعدش بازی کوتاه کلاس داشته باشیم. سوالی، نکته ای تا اینجای درس نیست؟ بله بله بفرمایید. بله بله کانوکسیتی هم یه قسمت از درسمون هست. آره آره، در واقع با دیدگاه بهینه سازی، البته یعنی بهینه سازی کانوکس یه قسمت. حالا من آخر این جلسه یه مرور کلی بر آنچه خواهیم دید میکنم از روی کتاب. خیلی خوب، حالا میخوایم بریم سراغ کلی ترین نوع از توابع، که توابعی هستن که هم دامنشون چند بعدیه هم بردشون چند بعدیه، یعنی توابعی از Rn به Rm. ببینید توابع از Rn به Rm واقعا خیلی پیچیده تر نیستن از توابع Rn به R.
انگار که شما M تا تابع RN به R رو بذارید کنار هم. M تا تابع جدا از هم و بی ربط به هم. مثلا فرض کنید یه تابع F1 داریم، N متغیره، یه تابع F2 داریم، تا یه تابع FM داریم. اینا چی هن؟ هر کدوم N تا ورودی دارن، یه خروجی. خب؟ اینا رو بذاریم کنار هم، بچسبونیم به هم، بشه یه تابع F بزرگی که خودش M تا مؤلفه داره. F1, F2 تا FM. خب یعنی این که این F در واقع یک جعبه از هم تابع F بزرگ. و بیشتر ویژگی هایی که تک تک این F آیه کوچیک دارن منتقل میشه به F بزرگ هم منتقل میشه. مثلا ما حالا تو قسمت پیش نیاز اشاره کردیم که مثلا اگر که مثلا پیوسته بودن F بزرگ معادل هست با پیوسته بودن تک تک این F آیه ها. ویژگی های خوب این F آیه کوچیک همه منتقل میشه به این F بزرگ. حالا کاری که ما میخوایم بکنیم اینه که در واقع دیگه با این کلی ترین توابع، مثلا ترکیب این توابع چی میشه، قاعده مشتق ترکیب یعنی همون مشتق زنجیره یا چین رول چی میشه برای این توابع، اینها رو میخوایم بگیم. خب اینجا میخوایم راجع به مشتق صحبت بکنیم. پس ما الان یه F بزرگ داریم، یه تابعی از RN به RM، یه نقطه ورودی X ستاره گرفتیم، XX ستاره تا XN ستاره، و یه تغییر دلتا x که بردارش این هست، دلتا x یک دلتا x n توی x ستاره میخوایم بدیم، میخوایم بدیم f چقدر تغییر میکنه. متاسفانه دیگه اینجور تابعه رو ما نمیتونیم خیلی نمودار رو اینا براشون بکشیم، چون اولین حالت نابدیهیش اینه که مثلا n دو باشه، m هم دو باشه، یه تابعه از r دو به r دو باشه، که در نتیجه ما نیاز به 4 تا مؤلفه داریم، نیاز به فاز 4 بعدی داریم برای رسم نمودارش. بنابراین تنها چاره اینه که به همون نمودار 3 بعدی در واقع توسل بجوییم و با همونا سعی کنیم تجسم کنیم این رو. حالا فعلا البته به صورت جبری میخوایم بررسیشون کنیم. وقتی شما میخواین تغییرات F بزرگو با این تغییر کوچیک تو X بسنجید، خب میاد تغییرات تک تک مؤلفه هاشو بررسی میکنید. میگید مؤلفه اول انقدر تغییر میکنه، مؤلفه دوم انقدر تغییر میکنه، مؤلفه امام انقدر تغییر میکنه. حالا هر مؤلفه رو جداگانه از همون فرمول مشتق تابع N متغیره استفاده میکنیم، میگیم تقریبا تغییرش انقدر هست. بنابراین M تا سیگما داریم به این صورت. و نکته خوب اینه که میشه باز به فرم ماتریسی فشرده و جمع جور اینو نمایش داد. یعنی شما میگین که تغییر کل F بزرگ میشه بردار امتایی که اینا رو بذاریم توش دیگه، و این بردار امتایی رو میشه از ضرب این ماتریس در بردار تغییرات X به دست آورد. ببینیم چک کنیم که این همون میشه. وقتی شما این ماتریس رو ضرب کنید تو این بردار، مؤلفه اولش میشه سطر اول این ضرب در این بردار. سطر اول این چیه؟ همون بردار مشتق F1ه، میشه ضربش همین میشه. بعد سطر دوم این ضرب در کل این بردار همین میشه، تا سطر امام این ضرب در این بردار این میشه. بنابراین این در واقع یک نمایش ماتریسی از همون عبارت های بالا و یه جا همه مؤلفه ها رو به ما میده. به همین دلیل این ماتریس که اینجا میبینیم، که دقت بکنیم چجوریه، ببینید سطر اولش مشتقات جزئی F1 که نسبت به X1 تا Xn، سطر دومش مشتقات جزئی F2 تا سطر امومش مشتقات جزئی Fm. یه ماتریس چند در چند هم هست، این ماتریس M در N. خب این ماتریس M در N رو بهش میگن مشتق اون تابع F بزرگ. خب که باز دو جور نشون میدن، DF پرانتز X ستاره یا DF اندیز X ستاره. به نوعی ماتریس مشتقات جزئی F، هم بهش مشتق میگن، دریویتیو میگن، هم بهش مشتق ژاکوبی یا ماتریس ژاکوبی F میگن. پس در واقع ما دیدیم که تعمیم طبیعی مفهوم مشتق برای تابعه از RN به RM یه ماتریس میشه، یعنی مشتق یه تابعه RN به RM یه ماتریس M در N هست.
در حالت کلی. خب و میخوایم با این موجودات کار بکنیم از میان، مثلا مشتق زنجیره ایمون قاعده چین رولمون رو بر حسب این مشتق ماتریسی در واقع بیان خواهیم کرد. خب اینجا یه مثال هم زده که مثال ملموسی هست، میگه که فرض کنید که مثالش هم اقتصادیه، در واقع یک بازاری با دو تا کالا داریم و هر کدوم از این دو تا کالا یه تقاضایی داره دیگه که اون تقاضا وابسته به قیمت هر دو کالا و یه پارامتر دیگه ایه که مثلا اینجا شاید اون وایه درآمد باشه، اینکام باشه. بنابراین شما این دوتا تابو که بذارید کنار هم میشه یه تابعی از R3 به R2، ورودیش P1 P2 Y، خروجیش هم Q1 و Q2. فرض کنیم وضعیت فعلی هم که توش هستیم مثلا این ستا مقداره 6 و 9 و 2. حالا میخوایم ماتریس جاکوبیه رو مثلا تشکیل بدیم یا در واقع مثلا تغییرات این تابع Q1 و Q2 رو ببینیم. خب Q1 و Q2 رو باید جدا بررسی کنیم، هر کدوم یه تابعی از R3 به R، فرمول D رو بنویسیم براش، فرمول مشتق کامل رو براش بنویسیم، یه همچین رابطه ای میشه تو اون نقطه خاصی که هستیم، یه همچین چیزی میشه. این رابطه چی داره به ما میگه؟ میگه اگه شما P1 رو به اندازه DP1 تغییر بدین، P2 رو به اندازه DP2 تغییر بدین، Y رو به اندازه DY تغییر بدین، Q1 انقدر تغییر میکنه. همین کارم برای Q2 انجام میدیم، یه همچین رابطه ای به دست میاد. حالا این دوتا رو میتونیم کنار هم بذاریم، میخوایم ببینیم همزمان اینا چقدر تغییر میکنن. اون 6 تا مشتق جزئی که حساب کردیم و میذاریم تو این ماتریس، سطر اولش اگر دقت کنین همون مشتقات جزئی Q1 که، یعنی مشتقات جزئی این نسبت به P1 و P2 و P1 و P2 و Y مشتق بگیریم، منفی 3 و 1.5 و 4.5. دقیقاً سطر دومش هم مشتقات جزئی نسبت به مشتقات جزئی Q2 هست نسبت به 3 متغیر که در واقع اینا رو میذاره سطر دوم. همونطور که انتظار داشتیم یه ماتریس 2:3 میشه، چون الان این تابع FMA یه تابعی از R3 به R2 بود، RN به RM میشد M/N. و بعد اینو ضرب بکنید در تغییرات ورودی ها، این میشه تغییرات خروجی ها. این مفهوم در واقع مشتق میشه در حالت N/N. خب حالا قاعده مشتق زنجیره ای رو میخواد بگه، باز اینو در دو گام میگه، یه ورژن ساده و بعد دیگه کلی ترین ورژن. مطمئن نمیدونم چرا اسم اینو گذاشته چین رول 3، من هرچی نگاه کردم قبل از این فقط یه چین رول داشتیم، این باید دو میبوده، نمیدونم این چیه داستانش. ولی به هر حال ما دقت کنیم یه چین رول تا الان اول همین جلسه ارائه کردیم دیگه. اون چین رول وقتی بود که اف امون از آر ان به آر بود، ایکس امون از آر به آر ان بود و ما برای ایکس او اف، ببخشید اف او ایکس در واقع برای این یه چین رول ارائه کردیم که گفتیم میشه مشتق اف، مشتق ماتریسی اف در نقطه ایکس ستاره، در نقطه ایکس تی، ضرب ماتریسی در ایکس پریم تی. این چین رول اولی بود که ما ارائه کردیم. حالا میخواد اینجوری تعمیمش بده، بگیره این ورژن از قضیه مشتق زنجیره‌ای که اینجا بیان میکنه در واقع ترکیب یک تابع R1 به RN و یک تابع RN به RM هست، یه لول کلی تر از اون ورژن قبلی هست. در واقع اینجا بنابراین ما یه دونه
اف از آر ان به آر ام داریم و یک تابع آ از آر به آر ان داریم و در نتیجه اف او آ میشه یه تابعی از آر به آر ام که میشه گفت در واقع چیزی نیست جز همین ورژن قبلی که ام تا کپی از اونو کنار هم قرار دادیم. یعنی اگر ما اف رو بگیریم ام تا تابع اف یک تا اف ام، هر کدوم از اینها تابعی میشن از آر ان به آر، بنابراین هر کدوم از اینا رو میتونیم با آ ترکیب بکنیم و براش مشتق زنجیره‌ای بنویسیم. یعنی الان اف او آ میشه تابع اف یک او آ تا اف ام او آ. ام تا این تابع رو گذاشیم کنار هم و یه تابع برداری وقتی که اف او آ، الان بخوایم از اف او آ اصلا از کجا به کجاست؟ اف او آ از آر به آر ام هست. بنابراین مشتق اف او آ که ازش رو میذاریم جی، مشتق جی یه برداره، جی پریم در واقع توی هر نقطه تی، جی پریم تی این در واقع میشه جی یک پریم تی تا جی ام پریم تی که هر کدوم از اینا چی هستن؟ هر کدوم از اینها از همون قاعده مشتق زنجیره بالا به دست میان. یعنی جی آی پریمتی میشه دی اف آی در نقطه آی تی ضرب در آ پریمتی. در واقع همین رابطه که اینجا نشه که میتونیم به شکل سیگمایی اگه بازش بکنیم، این دی اف آی در نقطه آی تی مؤلفه هاش هستن مشتقات جزئی اف آی منتها نسبت به ایکس جی ها ضرب در آ جی پریم. این اندیس آی رو ما فیکس کردیم اینجا، در نتیجه برای اندیس سیگمامون از جی استفاده میکنیم. بنابراین یه همچین چیزی میشه اگه بخوایم جی پریم رو باز بنویسیم، به شکل باز بنویسیمش، جی پریم تی یه برداری میشه، من به شکل ماتریس ستونی مینویسمش چون بعدش هم میخوایم نوتیشن ماتریسی شو بنویسیم. در واقع مؤلفه اولش هست سیگما روند اف آی به روند ایکس جی در نقطه آی تی ضرب داره آ جی پریم تی. خب ببخشید من اینجا آی نباید میذاشتم، اولیش اف یک به روند ایکس جی در نقطه آی تی، بعدی اف دو همینطوری تا آخریش هم روند اف ام به روند ایکس جی در نقطه آی تی ضرب در آ جی پریم تی. که اینو میشه به شکل ماتریسی نمایش داد. این در واقع دوباره چیزی نیست جز ماتریس مشتقات اف، همون ماتریس ژاکوبی اف، روند اف یک به روند ایکس یک در نقطه آی تی تا روند اف یک به روند ایکس ان باز در نقطه آی تی، از این طرف روند اف ام به روند ایکس یک در نقطه آی تی تا روند اف ام به روند ایکس ان در نقطه آی تی. این اون وقت باید ضرب بشه در ماتریس چی؟ آی یک پریم تی تا آن پریمتی. این ضرب رو که انجام بدیم در واقع هر سطر این ماتریس دی اف در نقطه آی تی، این هم که آ پریمتی و ضرب ماتریسی بینشون داریم. چه اتفاق میفته این ضرب رو که انجام بدین؟ هر سطرش ضرب در کل این میشه و دقیقا همین سیگماهای بالا رو به ما میده. پس به این ورژن از قاعده مشتق زنجیره‌ای میرسیم که اگه تابع R به Rn رو ترکیب کنیم با تابع Rn و Rm که حاصلش میشه تابع R به Rm،
مشتق اون تابع حاصل میشه ماتریس جاکوبی یا ماتریس مشتقات F ضرب ماتریسی در مشتق A که یه بردار در واقع انتایی هست. اینجا آمده تو همون مثال تابع تقاضاها این کار رو انجام داده، گفته که ما اگه یادتون باشه یه تابع R3 به R2 داشتیم که مؤلفه هاش بود تقاضای کالای اول، تقاضای کالای دوم، ورودی هاش هم بود قیمت کالای اول، قیمت کالای دوم و یه متغیر دیگه مثلا درآمد. پس یه تابع R3 به R2 داشتیم. حالا میگه فرض کنید مثلا در طول زمان این قیمت ها در حال تغییرن و همچنین این درآمده. حالا با یه تابع دلخواهی گذاشته که خیلی معنی خاصی هم ندارن. مثلا پی ایک تی رادیکال لحاظتی، پی دو تی تی دوه، وای تی هم تی منهای یکه. این سه تا فرمول الان دارن یه تابع از آر به آر سه به ما میدن. تیو میگیرن، پی ایک پی دو وایو میدن. و اون کیو ایک کیو دوی هم که قبلا داشتیم یه تابعی از آر سه به آر دو میدادن. اینا رو که بذاریم کنار هم میشه یه تابعی از آر به آر دو، یعنی کیو ایک کیو دو میشن تابعی از تی. حالا مشتق این تابع رو میخواد حساب کنه، یعنی دی کیو ایک به دی تی، دی کیو دو به دی تی. طبق همین فرمولی که بالا گفتیم باید ماتریس جاکوبی اون کیو ایک کیو دو رو، یعنی مشتقات جزئی کیو ایک، مشتقات جزئی کیو دو نسبت ورودیشون ضرب بکنیم در مشتق این تابع آر به آر سه، یعنی پی ایک پریم، پی دو پریم، وای پریم. حالا تو چه نقطه ای؟ تو نقطه تی مساوی سه از ما خواسته. از این مشتقا رو که حساب میکنیم مقادیر تی مساوی سه رو باید توشون بذاریم که مثلا چی میشه؟ مشتق این وای که میشه یک، اینجا نوشته مشتق رادیکال لوازده تی میشه رادیکال لوازده تقسیم بر دو رادیکال تی که اگر تی رو بذارید سه دقیقا میشه دوباره یک، و مشتق تی دو هم که میشه دو تی، تو تی مساوی سه میشه شیش. پس اینا رو جایگذاری کرده، این مشتق جزئی رو هم حساب کرده، همونایی که قبلا حساب کرده بودیم فرق نداره، و این ضرب ماتریس دو در سه در ماتریس سه در یک رو انجام میده، این ماتریس دو در یک میشه، اینا میشن همین مشتقات. دقت کنید که خیلی وقتا لزومی نداره شما به شکل ماتریسی محاسبات انجام بدین. اگر تعداد متغیرها کمه، خود اینو ما براش فرمول داشتیم، اینم فرمول داشتیم، مینویسیم دیگه. ولی خصوصا توی تعداد متغیرهای زیاد و صورت قضایای کلی که بیان میکنیم، در صورتی که به شکل ماتریسی بیان نکنیم خیلی فرمولا پیچیده میشه و کار سخت میشه. به همین دلیل یعنی نمایش ماتریسی این مزیت رو داره. و دیگه آخرین در واقع مرحله تعمیمی که برای چین رول خواهیم داشت اینه که به جای اون تابع R به Rn هم یه تابع از Rs به Rn داشته باشیم. بنابراین ما دیگه اون پارامتر تیمون دیگه یک عدد نیست، خودش یک استاییه فرض میکنیم. یعنی A از Rs به Rnه، بعد اف هم که از آر ان به آر ام مثل قبل. بنابراین این ترکیبشون که ازشون میذاریم جی تی، دقت کنید تی پررنگ اینجا نوشته، معنیش اینه که خودش برداره، بردار استایی. حاصلش میشه یک تابعی از آر اس به آر ام. حالا اگر که ماتریس مشتقات این تابع جی رو بخوایم، این چه موجودی میشه؟ این یک تاب ماتریس M در S میشه که مؤلفه هاش هستن مشتقات جزئی جی آی ها نسبت به ورودی ها. جی آی ها مؤلفه های جی هن، ورودی هاش هم که تی ایک تا تی اس هن دیگه، و من روند جی آی به روند مثلا تی ایچ، این میشه مؤلفه آی و ایچش. این یه همچین طبقه در واقع مشتق زنجیری که بالا داشتیم، در واقع تو محاسبه این شما همون فرمول بالا رو فقط با توجه به این که مشتقات همه نسبت به تی اچ هستن باید بگیریم. که خب یه ماتریس جاکوبی میشه ضرب داره یه بردار مشتق. حالا اگر همه این آی و اچ ها رو بذاریم کنار هم میبینیم که مثل یه ضرب ماتریسی بزرگه.
یعنی ماتریس مشتقات F که یه چیز M در N، ضرب در ماتریس مشتقات A که یه چیز N در S، که ضرب اینا میشه یه چیز M در S، همونطور که انتظار داریم چون G از RS به RM هست، مشتقش انتظار داریم M در S باشه و همینطور هم میشه. این M در N، این هم N در S، میشه M در S. و این دیگه کلی ترین ورژن قاعده مشتق زنجیریه که اینجا حالا به این شکل بیانش کرده. گفته F همون از RN به RM باشه، یه تابع A هم داریم از RS به RN، تابع C1 باشن، یه S استاری هم داریم توی RS و X استار هم هست AS استار. حالا FOA میشه تابعی از RS به RN، S رو میذاره H. این F خودش یه ماتریس جاکوبی M در N داره. این آی هم تو چه نقطه ای؟ تو نقطه X ستاره، یعنی از آی S ستاره. این آی هم یه ماتریس جاکوبی N در S داره، تو نقطه S ستاره. و این H انتظار داریم ماتریس مشتقاتش چند در چند باشه؟ N در S باشه، تو نقطه S ستاره، که همینطور هم میشه و با این ضرب ماتریسی برابر میشه. یعنی اینکه به خاطر سپردنش هم خیلی کار سختی نیست. در واقع مشتق زنجیره یه متغیره رو اگر یادتون بیاد همیشه FOA پریم در نقطه T میشد چی؟ حالا اینجا S گذاشته ما هم S بذاریم، میشد F پریم IS در A پریم S، وقتی FOA از R به R بودن. الان که اینا تبدیل شدن به F بزرگ و A بزرگ، از مثلا RN به RM و RS به RN، تنها تفاوتی که کرده این هست که اینا تبدیل به مشتق شدن، یعنی الان دیگه پریم شده D و این پریمای سمت راست هم باز شدن D و این ضرب هم دیگه ضرب ماتریسی هست. و این هم در واقع قاعده مشتق زنجیری برای تابع RN به RN بود. بسیار خب، یه بحث در مورد مشتقات مرتب بالاتر هست که اینو به موقعش جایی که نیاز داشتیم مطرح خواهیم کرد، بنابراین فعلا این بخش رو به پایان میبریم. و اما در مورد در واقع ادامه درس، ما یک فصل در مورد توابع ضمنی صحبت خواهیم کرد که با تاکید بیشتر روی اون قسمتایش که به فصل بعدی یعنی بهینه‌سازی مربوط میشه، که پیش بینی میکنم حالا یک تا دو جلسه طول میکشه این بحث و بعد وارد قسمت بهینه‌سازی میشیم. البته ترتیب رو تو قسمت بهینه‌سازی شاید کمی تغییر بدیم، یعنی ابتدا بیایم بهینه‌سازی غیر مقید رو بگیم، بعد اینجا نیاز پیدا میکنیم به بحث فرمای مربعی، اون وقت فرمای مربعی رو میگیم، بعد وارد بهینه‌سازی مقید خواهیم شد. قسمت مهمی از درس هست، بهینه‌سازی مقید رو خواهیم گفت که خود این دو فصل درس‌های زیادی رو اختصاص خواهد داد، و بعد وارد بهینه‌سازی مؤدب و مقعر خواهیم شد، توابع مقعر، مجموعه مؤدب و پیش بینی میکنم دیگه اونجا قسمت بهینه‌سازی استاتیکمون تموم بکنیم و میمونه از درس فقط بهینه‌سازی پویا، داینامیک پروگرامینگ، که اون رو احتمالاً از منبع دیگری خواهیم گفت. خب تا جلسه بعد، خدا نگهدار.